می خوردن و شاد بودن آیین من است. فارغ بودن ز کفر و دین دین من است. گفتم به عروس دهر کابین تو چیست؟ گفتا دل خرم تو کابین من است. نگو از جهان هستی پرسان کردم که اگر بخوایم که من داماد باشم و تو مثل عروس به من باشی، کابین تو یعنی مهر تو چی است؟ گفت که دل شاد تو کابین من است. تو باید شاد باشی، احساس خوب داشته باشی تا من بتونم همچون عروسی برای تو باشم و تو داماد باشی. اینی راهش است. بنابراین از این به بعد هر وقتی که یک مسئله خاص ذهن شما را درگیر کنه و انرژی تا پایین بیاره و احساس تا خراب کنه، فورا اینمی شعر خیام به یاد بیار و این را سرمشق لحظات خود قرار بده. اینمی را به یاد بیار و بگو که می خوردن و شاد بودن آیین من است. فارغ بودن ز کفر و دین دین من است. گفتم به عروس دهر کابین تو چیست؟ گفتا که دل شاد تو کابین من است. شاد و پر انرژی باشید.